سلام عرض میکنم به یکایک شما عزیزان دلم. پوریا هستم و هر هفته در این چنل با ویدیوهایی که موضوعهای پزشکی، سبک زندگی سالم، آشنایی با انواع بیماری ها و موضوعات از این قبیل و از این تم دارند، افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرارزش و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم. امروز اومدم تا در رابطه با عاداتی صحبت بکنم که میتونن باعث تحلیل رفتن مغز شما بشن، میتونن یه جورایی کارکرد مغز شما رو نابود بکنن و به نوعی رفته رفته باعث به وجود اومدن بیماری آلزایمر در شما بشن. اگر این ویدیو رو تا انتها با من نگاه بکنید، مطمئن باشید بر صورتی که عمل بکنید به حرفایی که در این ویدیو خدمتتون عرض میکنم، برای همیشه تا زمانی که حتی سن شما به سن پیری و سنین بالا هم برسه، باید یک خداحافظی بزرگ بکنید با بیماری آلزایمر، چون هیچ وقت نمیتونه شما رو به خودش مبتلا بکنه. اما قبل از این که برم سراغ این موضوع جذاب و کاربردی، خواهش میکنم که چنل رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو اگر دوست داشتید و براتون مفید بود لایک بکنید و من رو از نظرات مهم و ارزشمند و سازنده خودتون بی نصیب نذارید و در قسمت کامنت ها هر نظر و یا سوالی داشتید با من حتما در میون بذارید. عدم ارتباط با دیگران، این موضوع رو اگر خاطرتون باشه در ویدیوهای مربوط به استرس و افسردگی هم مطرح کردیم. در کل هر بیماری و مشکلی که مربوط به مغزه، یکی از راه‌های درمانش و یا یکی از علل ابتلا به این بیماری عدم ارتباط با دیگران. حتی 10 دقیقه ارتباط با دیگران در روز هم میتونه بسیار بسیار به فعالیت مغزی شما کمک بکنه و در صورتی که این کار رو انجام ندید، میتونید رفته رفته باعث تحلیل مغز و تحلیل فعالیت مغز بشید. تراوشات فکری و ذهنی شما فقط در صورتی خودش رو نشون میده که بتونید ارتباط مفید و موثری با افراد دور و برتون داشته باشید. افرادی که اجتماعی هستند و اهل ارتباط با دیگرانن، معمولاً خیلی کمتر دچار افسردگی، دچار استرس و یا در سنین بالاتر دچار بیماری آلزایمر میشن. علت دوم، مصرف زیاد قندها. حالا ممکنه بگید که چجوری میتونه مصرف زیاد قند به کارکرد مغز مربوط باشه؟ ببینید، قندها بر فاکتور نوروتروفیک مغز اثر مستقیم میذارن. حالا فاکتور نوروتروفیک مغز چیه؟ به صورت اختصاری به این فاکتور میگن BDNF. این فاکتور در مغز نقش اصلی رو ایفا میکنه در ایجاد حافظه بلند مدت و یادگیری مهارت‌های اساسی در مغز شما. بنابراین اگر زیاد قند مصرف میکنید و همزمان با اون احساس میکنید که حافظه خوبی ندارید و یا سخت موضوعات رو یاد میگیرید، یکی از علل اصلیش همین مصرف قند زیاده که به سرعت اون رو کنار بگذارید و کاهش بدید. موضوع بعدی نخوردن صبحانه هستش. ببینید، شما زمانی که هنگام شب به خواب میرید، خوابیدن کالری مصرف میکنه. این موضوع رو قبلا هم خدمتتون گفتم. خیلی ها به اشتباه فکر میکنن خوابیدن انرژی میده، اما نه، برخلاف این تفکر غلط، خوابیدن انرژی مصرف میکنه. انرژی بدن شما که مصرف میشه، گاهی با شکم خالی اگر خوابیده باشید و یا چربی مفیدی رو بدن پیدا نکنه که بتونه به انرژی تبدیلش بکنه، سراغ فسفرهای مغز میره. حالا حتی اگر همین اتفاق نیفته و شما شام مناسبی رو خورده باشید و محتویات معدتون در طول شب انرژی خوابتون رو تامین بکنه، هنگام صبح که بیدار میشید، بدن دیگه ذخیره‌ای برای تولید انرژی و فعالیت مغز نداره و حذف وعده صبحانه و یا حتی کم خوردن اون میتونه آسیب بسیار بسیار جدی رو به حافظه و مغز شما بزنه. دانش آموزانی که صبحونه
درست نمیخورن، معمولا کمترین بازدهی رو در هنگام یادگیری درس‌های خودشون دارن. همچنین دانشجوها به وعده صبحانه بسیار بسیار اهمیت بدید، چون شکم در صبحها معمولا خالی است و در طول شب به واسطه خواب محتویاتش مصرف شده. وقتی که شما صبحونه میخورید بیشترین جذب رو در صبحها دارید، یعنی هر آنچه رو که بخورید خیلی سریعتر از وعده های دیگه جذب بدنتون میشه. به همین دلیل به ورزشکاران توصیه میشه که صبحها پروتئینشون رو مصرف بکنن، به خاطر اینکه بلافاصله جذب عضلات میشه، چون اسید معده فعال، سریع عملیات گوارش انجام میشه و مواد مغذی به سرعت وارد خون میشه و به اندامهای مورد نیاز میرسه. به وعده صبحانه اهمیت بسیار بسیار زیادی داره. مورد بعدی مصرف زیاد فست فود هاست. ببینید فست فود ها میتونن به طور مستقیم به سلول های مغزی آسیب وارد بکنن به دلیل چربی های ناسالمی که در فست فود ها وجود داره و میتونن حافظه بلند مدت شما رو مختل بکنن. همچنین چربی های ناسالم که در فست فود وجود داره اختلال در حافظه کوتاه مدت رو هم میتونن به وجود بیارن و این باعث میشه که در کوتاه مدت شما دچار کم حواسی و کم حافظگی بشید و در بلند مدت خدای نکرده بر اثر این عادت غلط دچار بیماری های جدی تری مثل آلزایمر بشید. اما این مورد که شاید براتون جالب باشه، عادت غلطی که مستقیما به مغز آسیب وارد میرسونه، پوشاندن سر هنگام خواب. افرادی که عادت دارن زمانی که میخوابند پتو رو تا روی سر خودشون بالا میکشند، در واقع دارند خودشون رو مجبور میکنن به تنفس هوایی که مقدار کمی اکسیژن داره و مقدار زیادی دی اکسید کربن، که این در طولانی مدت به دلیل نرسیدن اکسیژن به مغز در طول شب باعث آسیب جدی مغزی و بیماری های مختلف مغزی اعم از استرس، اضطراب، افسردگی و حتی آلزایمر بشه. حتما فضای بازی رو برای تنفس خودتون انتخاب بکنید هنگام شب که میخوابید. اما مورد بعدی رژیم های غذایی سخت، چیزی که بارها و بارها به بیماران خودم و به افراد دیگری که حتی بیمار خودم هم نیستند گوش زد میکنم. ببینید رژیم اصول داره و صرف این که شما نخوری مطلق رو بخواید تحمل کنید، گشنگی مطلق رو بخواید تحمل بکنید، نه تنها باعث لاغری شما نمیشه بلکه باعث آسیب فراوانی به مغز و بدن شما میشه. حالا چرا؟ ببینید بدن یک اصولی داره کار کردش. غذا هم 3 وعده در روز و حتی بیشتر وقتی که میگن بخورید قطعا یک چیزی توش هست و الکی نیست. هر 8 ساعت یک بار بدن احتیاج به غذا داره تا بتونه تولید انرژی بکنه و مواد لازم بدن رو به اندامهای مختلف برسونه. زمانی که شما رژیم خیلی سفت و سخت و غیر اصولی میگیرید، مثلا فقط نهار میخورید و دیگر وعده دیگه رو مصرف نمی کنید، که خب مثلا یکی از ایراداتش اینه که هنگام شب زمانی که به خواب میخواید فرو برید، اگر شکمتون خالی باشه بدن مستقیما فسفر مغز رو میسوزونه برای تولید انرژی و این باعث میشه که آسیب جدی به حافظه شما، به یادگیری شما، به حوصله شما، به خلق و خوی شما وارد بشه و خیلی ها هستن که این کار رو انجام میدن و هنگام صبح بی‌حوصله‌اند، توانایی فهمیدن و یادگیری اصلا ندارن، خلق و خوی تندی پیدا میکنن و بدون اینکه بدونن دارن آسیب جدی رو به خودشون وارد میکنن. رژیم غذایی که حالا در ادامه با رژیم های اصولی در ویدیوهای دیگه شما رو آشنا خواهم کرد، اصول خاص خودش رو داره که اصولی ترین نوعش هم رژیم کالری شماری هستش. یک کالری مشخصی در طول روز بر اساس وزن شما باید به شما برسه که اگر اون کالری مشخص برسه با کمی ورزش و پیاده روی به راحتی بدون اینکه آسیبی به بدن شما وارد بشه وزن شما در اصولی ترین شکل ممکن پایین میاد.
هیچگاه به رژیم های غیر اصولی و سرسخت دست نزنید. مورد بعدی ورزش نکردنه. ببینید ورزش با تأثیر مستقیم بر سنتز فاکتور نوروترافیک مغز میتونه باعث به وجود اومدن حافظه بلند مدت قوی در شما بشه. معمولا افرادی که ورزش رو حتی تا سنین بالا ترک نمی کنن هیچ وقت حتی احتمال ابتلا به بیماری هایی مثل آلزایمر و یا حتی افسردگی رو نخواهند داشت. مورد بعدی هم در رابطه با ورزشه، اما ورزش دادن مغز. در بازه بین 16 تا 25 سال مغز شما کار کرد و عملکردش به اوج خودش میرسه. از سن 25 به بعد این عملکرد شروع میکنه به تحلیل پیدا کردن. برای اینکه عملکرد مغزی شما تحلیل پیدا نکنه شما احتیاج به ورزش مغز دارید با انجام کارهایی مثل مطالعه، مثل حل پازل و کارهایی از این قبیل. اگر شما همواره تا بالاتر از سن 25 سال مقید باشید به مطالعه، حل پازل و کارهای فکری، حتی شده بازیهای فکری، میتونم این قول رو بهتون بدم که هیچ وقت در معرض خطر زوال عقل و یا خدای نکرده آلزایمر قرار نخواهید گرفت. یکی از مهمترین اندام انسان که کنترل تمام بدن در دست آن است مغز، و در این ویدیو امیدوارم با این توصیه ها مراقب این عضو مهم از بدن خودتون باشید. مهمترین دارایی هر فرد سلامتیشه، مراقب اون در هر بعدی باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.